تلفات می داشته باشیم. گفتم تلفات چی است میفهمی؟ تلفات دو محافظ است، دوستایش است، متین از کمال است، بسیار نزدیکایش است، ایمی از پاشا است. یاماج کجاستی؟ یاماج بیا لطفا. Yalpalayarak sen giderim kapısına. خدا تکنولوژی بسیار پیشرفت کرده. اگر در طفولیت ما می بود بله متوجهتان باشین بچه ها. اگر بیرون شدنی باشه حال بیرون میشه. بیاین بیاده افراد تجمع که یک جای بیرون میشه. از این طرف بیاده. ترس ما از این است که تا انتقام گرفتن خانواده ما از هم نپاشه. فقط خانواده ما نه، تمام منطقه چقر. گپ تو هم درست است مادر، اما چه قسم؟ این وظیفه تو است بچه. سلیم بیادر راست میگه. 10 سال نبودم، بار آخر که مرا دیدن 18 ساله بودم. فکر میکنن من هنوزم طفل هستم. چرا به گپ ما گوش نمیکنن؟ یک راشه پیدا کن بچه، مجبور هستی پیدا کنی. به خاطر حق شیرم باید پیدا کنی. وقتی از این خانه رفتی بسیار گریان کردم، اما صدای من نکشیدم. گفتم حداقل یک بچه‌م خود نجات پیدا کرد، یک جانخواه از این منطقه نجات پیدا کرد. هر روز منتظر خبر مرگش خونه می باشم. اگه موضوع زندگی خانواده نمی بود تو را اصلا اینجا نمی خواستم. 3 نفر از این خانه رفتن اما دوباره برنگشتن. وضعیت پدرت مشخص نیست. پایه‌های خانه ما را از بین بردن. فقط سر تو اعتماد دارم. لطفا مرا تنها نمان. مادر هرچی در توانم باشه انجام میتم، اما وقتی همه چیز حل شد من از اینجا میرم. من مربوط اینجا نیستم. هیچ وقتم نخواد شد و میره خودت بهتر میفهمی. وقتش که رسید باز تصمیم میگیری. مادر جان من میرم و تو هم تشویش نکن مادر جان. کل چیز خوب میشه مثل روزای اول. من به نام یاماج کسی را نمیشناسم. شماره مدیر برتان میتونم امروز گپ بزنین. از وام پرسان کردم اما خبر نداره. وقت اونا خبر ندارم من هیچ خبر کجا؟ ندارم. نام یاماج کجوال در گوشت آشنا نیست؟ آشنا نیست. هیچ وقت این نام نشنیدیم. صبح وقت بدون اجازه اینجا داخل میشین و از ما سوال میکنین. اگر پلیس را بخوایم زندانی میشین. بفرمایید خانم محترم مرا مصروف نسازین. مصطفی خانم محترم وسایل برسانین. حسن مستم به آقا سلیم خبر بتین. اینجا یک دختر آمده بود درباره آقای یاماج پرسان میکرد. البته که گفتم نمیشناسمش. پس چی میگفتم؟ نامش از پیشش پرسان نکردم. چه قسم پرسان کنم؟ وقت کشتی سوار شد و رفت.
بگو سعیز بسیار تشکر سعیز. اجازه است رئیس یاماچ؟ بیا بیادر ای چی گپ است دیگه؟ بسیار میبخشی رئیس صاحب، بیشتر کمک زیاده روی کردم، اما میفهمی بسیار قار بودم. چی چرت میزنی؟ ای کار چه قسم شد؟ ای جخرم قبول نمیکنم. کدام تا جاسوسی کده و بدون محافظ از اینجا خستین رفتین بیادر رو میقه بی‌پروا نبود. گفت به هیچ کس خبر نده، گرچه ما با فردین پاشا خبر داده بودم. با پدرم؟ نه به او نگفته بودیم بیادر، او این کارا را خوش نداره. دخترها را کی آورده بود؟ عمدی دیوانه کسی که همیشه این کار میکرد، اگر میکشتنش هم نمیگفت. مطمئن هستی کمره نماندن؟ حتی افراد خودشون هم داخل هتل شده نمیتونه بیادر. من میتونم که تو عمدی روانی گپ بزنم بیادر؟ البته بیادر. تو با دیدن پدرم رفتی؟ اول برو او را بیبی، عمدی روانی را ما پیشت میارم. خانواده داره بیادر؟ عمدی روانی دوست و رفیق؟ پیدا میکنم بیادر. تو اول پدرم بیبی، وضعیتش هیچ خوب نیست، خفگی را فراموش کنیم، با هم میباشیم. خدا نخواسته او را چیز نشه، پس آن نگویی که ازش بخشش نخواستم. کاری لو داره بیبی. نمیفهمم که این کارشان چی معنا داره. مدت او گپا چطور کدی؟ ها؟ ایدریس کم از که جور شو و او را بالا روان نکدی؟ امروز خبر آمد بیادر، حل میشه. حل میشه. ایره با جان شوان کدی؟ لطیف شلره مثل همیشه. منطقهش کجاست؟ او عمل میشه بیادر، بچه ها اونجا هم رفتن. حل میکنن. با او لطیف شله بگو وقت شفاخانه رفت خبر بده. بچهشون بیادر. من یک چند دقیقه قدم میزنم، بعدن پس میام. تنها تشویشی مرا نکنین. سلیم بیادر مرکز آقای ماچ. چی گفته؟ زندگی سرت باشه بچه. بچه. زنده باشه. زندگی سرت باشه دوستا بچه. زنده باشه. بیادر خوش آمدی. خوش باشه. بیادر زندگی سرت باشه. اگر کدام امری داری، یعنی ما در خدمت هستیم، بفرمایین بیادر. نامت چی است؟
ایفا. صنف چند هستی؟ این سال آخرم از بیادر. بسیار خوب. امروی دخترها چطور هستی؟ یاماج بیادر عاشق یک دختر است اما گفتن نمیتونم. چرا گفتن نمیتونی؟ بچه این وقتی دوستش داری؟ لازم به گفتن نیست. اگه موتر پیش پایش استاد کنم خودش بالا میشه، اما من موتر ندارم. من موتر پیدا میکنم. جدی هستی بیادر؟ پیدا میکنم بله، اما تو موتروانی نکو چون لیسانس نداری. بیادر مشکل پیدا نمیشه در سرکای فرعی می؟ نه من موتروانی میکنم تو در پالیم بشی. راست میگی بیادر؟ تو ای کارا برم بکو، من غلامت میشم حتی با خاطرت بیمارم. صبر کو بیادر صبر کو. مردن چی؟ نام مردن نگی. درست است؟ خداحافظتان. خداحافظ. چقدر جوان مرد بود. کارو ما جور شد رفیقا. راست میگی. بیادر یاماچ خیریت از بیادر. نه بیادر اینجا بشینم. بشی که چای بخوایم. درست است یک گلاس میخورم. زندگی سرت باشه بیادرم. زنده باشه. ملکه بچه ماست. یه قسم است. معذرت میخوایم نفهمیدم. شفا باشه. زنده باشی لالا. ای دوست خوب قهرمان بیادر بود. نفرای وارتوغلو نقشه چهرهش تغییر دادن. یعنی اونایی کار کده حقت نباید قسم میشد. نه خیر لالا، در قصهش نباش. زخم و کبودی خوب میشه. اما قهرمان ما را کشتن. همیشه اونجا می آمد و امروی ما فوتبال میکرد. والا جگر ما را خون کردن. داصل ما باید مسرت بخواهیم. نتونستیم از قهرمان بیادر محافظت کنیم. من خبر نبودم که تو بچه هم داری. وقتی که آدم عروسی کرد باید بچه هم داشته باشه. چند سال هستی؟ 28 ساله لالا. همسن هستیم. لالا نگو دیگه بچهش. بیادر کلانت لالا این بود تام هستی. اگه یا ماچ کوچوال صدایت کنم خوب نمیشه. زنده باشه. خیر ببینی. زنده باشی بیادر. البته من تو را هیچ بیاد ندارم از گذشته. البته که بیاد نداری بچیم. تو در باغچه خانه تان بزرگ شدی، ای در کوچه بزرگ شد. دانشگاه رفتی، درس خوندی. بله رفتم، رشته کیمیا را خواندم. بچه من مکتب خلاص کرده به عسکری رفت. قهرمان مرحوم برش کار داد تا مکه ما بیکار نمانه. ایره خانواده تو آدم ساخته یاماچ. ما هرچی کنیم حق بابا ادریس ادا کردن نمیتونیم. من دیگه میرم بیادر. بشی هنوز چای نخوردی؟ پیش پدرم میرم. برش بگو وقتی رخصت شدی به اصلاح ریشت میایم. درست است. لالا اگه از ما کدام کار ساخته باشه سر ما فدایت لالا. نباید بانیم که اون نامرد زنده باشه و قدم بزنه. درست است بیادر. حل میشه بیادر. محافظین ما جای به جای شدن. آلا لطیف شله برتان زنگ زدن. بگو لطیف. با ادریس گفتنی داری سعدالدین بیادر؟ دارم. برش بگو با مادر مرحومم سلام برسان. درست است میگم. بیادر
اینجا یک نفر است. با ما خو گفتن کلگی مرده. محافظ نیست بیادر. یک دیوانه گدا معلوم میشه. ما آمد از اینجا او دیوانه را از بین ببرم، خودت هم اونجا بکشش. سیز بیادر. چرا قار میشی؟ ما خود چیز نگفتیم. خدایایی دیوانه دک از کجا شد؟ او دیوانه، تو اینجا چی میکنی؟ منتظر هستم. منتظر چی هستی؟ منتظر می باشم. بچه لباس های درسته پوشیده اینجا بیا. اینجا شفاخانه است. میفهمم. ای گپای احمقانه شه بیبی. حالا پیش شو دیوانه، زود باش. پیش شو. کوکویم است. اینجا کوکویم است. کوکویم است. برو. احمق پایین شو. کوکویم. حالا زود باش. کوکویم اینجاست. زود باش. حالا. کوکویم اینجاست. حالا احمق دیوانه، زود باش. برو. کوکویم. حالا. کوکویم است. پایین شو. پایین شو احمق. کوکویم است. بیا. کوکویم. پایین شو احمق. کوکویم اینجاست. حالا زود باش. کوکویم است. زود باش. زود باش را برو. کوکویم. برو. کوکویم. از اینجا برو. دیگه این طرف ها نبیایی. از اینجا گم شو. این دیوانه رو دیگه داخل دیگه اجازه ایسونا ندید. نبینم. کوکویم تنو مونده نمیتونم. کوکویم است. گپا نمیفهمی برو نه. اینجا بیا. راستش ما در بالا کم کار. گفتم اینجا بیا آجل است. کار ما بسیار عاجل است احمق. خدا لعنتت کنه. کوکویم تنو نمیبونم. کوکویم تنو نمیبونم. یاماچ. تو یاماچ هستی؟ نه یاماچ هستی. یاماچ. بله یاماچ هستم. کوکویم تنو نمیبونم. کوکویم تنو نمیبونم. یاماچ. تو یاماچ هستی؟ نه یاماچ هستی. یاماچ. بله یاماچ هستم. تو کی هستی؟ من علیچو هستم. کوکو ادریس با من سوپ میداد. خاله سادات از من خوشش نمی، از من نفرت میکنه. از خانه مرا میگه برای چتل هستی، کلی جا چتل میکنی، اما شوخی نمیکنم، فقط سر درست چکی است. درست است. صبر کن. تو از ما چی میخوای؟ من تو را میشناسم. کوکو ادریس عکست برام نشان داده بود. تو یاماچ هستی. یاماچ. صبر کو برات نمیگیرم پولتا نمیگیرم. کوکو تنها مونده، هیچ کس کتش نیست. من میخواستم امروز باشم اما مرا بیرون کردن، داخل اجازه نمیدن. صبر کو علیچو، صبر کو. پدرم تنها بود. نمیخوام، مرا کشیدن. بیادر اینجا هیچ کسی نیست. یعنی چی که نیست؟ محافظین نبودن؟ هیچ کسی نیست بیادر. محافظین نیست اینجا. سعیس همونجا منتظر باش. همیال یکی را روان میکنم. امرایت اسلحه داری؟ نه بیادر. مسئله را چی کنم؟ بچه یکی را روان میکنم. درست است. وارتغلو خدا لعنتت کنه. خداوند لعنتت کنه. تو کی هستی؟ من گزارشگر هستم. چند روز پیش همراه آقای ادریس مصاحبه داشتم. میتونین از محافظینش پرسان کنید. لازم نیست. اینجا چی میکنی؟ وقت خبر شدم فلج شده خواستم به عیادتش بیایم. شما؟ ما بچهش هستم.
سلیم؟ یاماچ. تو با یادت آمدی نه؟ بله. پس با من کمک کن لطفا. درست است اما من چی کده میتونم؟ زندگی پدرم در خطر است. یک دقیقه صبر کن. تو ایره بگی پدرم در اتاق دیگه انتقال میدیم. یک چیز دیگه از تو میخوایم. به هیچ وجه از اینجا نخیزی. دراز بکش روی تو طرف کن. آفرین. فقط گپ مرا گوش بود. تا نگفتیم چی ریتم نشان ندی. درست است؟ خلاص شد. حالا میتونی بخیزی. تشکر به خاطر که کمکم کردی. چی شد؟ چیزی نه. ما دوباره میتونم به دیدن آقای ادریس بیارم؟ البته به بچه ها میگم که اجازه بدن. بیادر سلیم خان خبر دادن. تو یه خانم تو دروازه برسن. درست است بیادر. خواهر بفرمایید. پدرم در اتاق پهلو. صبر کن. معذرت میخوایم. نام شما رو درست نمیفهمم. چی است نامت؟ ماتین هستم. بیادر کمال. محافظین قهرمان بودیم. کدام امر است؟ درست است. در داخل یک نفر است. بیهوش است، نمرده. نبض شدیدم. او را از اونجا بیرون کو بی سر و صدا. درست است. باز پرستارا بخوای. پدرم دوباره باید در اتاق برین.
کلی چیزا برم گفت. از اول برش گفتم اما قبول نکرد. گفتم بالایی بچه فشار نیارین. هر انسان خودش میفهمه چه قسم زندگی کنه. اما گوش نکرد. تو امروز وظیفه انجام دادی. شیر هستی بچم، شیر. آفرین. کاکا، پدرم باید از اینجا بیرون کنیم. بیشتر از این نمیخوایم اینجا باشه. خانه میبریم. اگر لازم شد در خانه شفا خانه میسازیم. درست است. وای بس است دیگه. بله بله. خواهر چطور هستی؟ چی میکنی؟ خداوند جزای تبت دیرن. چی شده دختر؟ کدام گپ بد خو نگفتیم؟ این شماره از کی است؟ از من چارچش خلاص شده بود. از موبایل دوستم برات زنگ زدم. چرا سر ما قرصی دختر؟ ما خود چیزی نگفتیم. قد کو دیرن. شنیدی که چی گفتم؟ قد کو. در این وضعیت هم مرا آرام نمیمونن. خداوند جزای کلتانه بده. آیسته. مادر منزل اول آماده کن. سالون آماده کردم بچه. تو گفتی که سر راه باشه. خوب کردین ببرینش. آیسته آیسته. اگه یاماش نمیرسید خدا ناخواسته. او شعر است. شعر. یک دختر آمده در هتل شادخ درباره تو پرسان کرده. خیرت است؟ چیزی مهم نیست. میخوایم قدم بزنم چند دقیقه. است. بیادر پدر می موتر دیده؟ چرا؟ چی گپ است؟ مخالفت نکرد؟ بس از دیگه بلیاز 4 تا قوم تام شروع نکو. یک موتر گرفتیم کلگی ور سرم گپ زدم میره. درست است ما خود چیزی نگفتیم. موضوع عمدی چه قسم شد؟ پیشش میریم؟ نه اونجا نمیریم. او به شرف صبح میخوایم. تشویش نکو. تحقیق کردی؟ تحقیق کردم. تو موضوع عمدی را زیاد جدی گرفتی. یک چیز نیست. وظیفه سابقش پیدا کردم ماهیگیر بود. دیگه ای که فهمیدم که یک بیادرم داره. بیادرش هم فکر میکنه که او قصاب است یا ماچ. از اینکه قدر معلومات پیدا کردی حتما به کسی وظیفه دادی؟ به امی که وظیفه دادم. بچه محایدین بیادر؟ میبینم که با مردم معرفی شدی. در انتخابات بعدی خود کاندید که کلگی برات رای میتبرنده میشه. اگه تا انتخابات مر اینجا پیدا کردی کاندید میکنم. قبول میتم. میکا پس آمد؟ نه تا هنوز ناماده. بخوایمش؟ نه بانش. نرسیدیم هنوز. رئیس کجاست احمق؟ بالاخره باید بگویی. اگه نگویی 4 تقسیم میشی. بگو دیگه لودا. ایمی سرعت موترها زیاد میشه. در اون صورت میفهمی چی میشه. با همیشه از بین میری. گپ بزن احمق.
میموری در جنگل را احمق گپ بزن دادا گپ بزن جنگل چی کنم ها روزه آدرسش را میخوایم بچه لطفا فلان جاده فلان خانه و شماره خانه شو بگو قسم میخورم نمیفهمم بیادر خداوند جزای ما بده نمیفهمم پس قسم است این کار نست رئیس تو وظیفه انجام دادی پدر من نجات داد به شرفم نکشتی آفرین درست از دیگه شب ما بان تو برو کاکا یاماچ بیادرت حق به جانب است وقت آدرس وارتوغلو رو بفهمین چی میکنه؟ پیام ما رو نگرفتی مشخص است گفتیم توقف کن نکرد باید خود ما دست به کار شویم درست است از دیگران درست است باشا بس است دیگه صبر کو ختم میشه بیادر ما آدرس گفت همتون است رحم کنین رحم کنین چی میکنه؟ ایرا بر ما بانه با تانگ بالایش حمله میکنه حال کتی چی کنه؟ عمرت دراز خود دیده حدسیم خواهد دیگه بیادر بیادر این طرف هستم بیادر بگی که بسیار شلستی بگی پاز بته چاقک پاز بته بنداز استاد نشو تو پشت ما دق شدی بی شرف کجاستی احمق سگای تا جمع کو یک جای بستهشان کو باز او وقت ما هم میاد خوش آمدی آقا سلیم برای چیز بیارم چیز اشتیا داری؟ نمیخورم زنده باشی لازم نیست داخل اوام زهر خواد انداخته باشی مسابقه چند خلاص شد مساوی پیش رفتیم خب درای غلط روان استی سلیم بیبی هر دو ما قسم ضرر میکنیم فکر میکنم انفجار کردن خانه اولت فراموش کردی چطور؟ این خانه دومت است هیچ نمیگه که آدم ها مرا چطور پیدا میکنن یک روز خواهد فهمیدی ما مثل آدم همراهت رفتار میکنیم اما تو سرشانهای ما بالا میشی او کارت با آدم میماند سر را که چند دقیقه پیش با سینه زدی میفهمی سر کی بود؟ سر نفره بود که به خاطر کشتن پدرم روان کرده بودی آدم ترسو به تو نگفته بودم که به خانواده ایم ضرر نمیرسانی فهمیدی؟ برات نگفته بودم آقا سلیم ای کار تو اشتباس ما با اونا نیستیم ما و تو یکی هستیم اونا دشمنای ماستن و از طرف اونا به تو کوی اطلاع پیشنهاد شد و تو هم قبول کردی اگه قبول نکردی بگو که دوباره نقشه بکشیم راست نمیگم سلیم ها؟ با تو گفتم که تکیه کده راحت زندگی که فقط به ما خبر برسانده که یادت رفته اوه افراد ما براحتی کشته میشن کشتن، انفجار، سربریدن، روان کردن توفه، دکارتن، چشم، زبان بازم صدای خدا نکشیدم چرا؟ چرا که هر چی در زندگی یک قیمت داره ما هم قیمتش پرداختیم ادریس هم میکشتم قبول دارم چرا که هر چی در زندگی یک قیمت داره ما هم قیمتش پرداختیم ادریس هم میکشتم قبول دارم
وقت ادریس کوچوال بزرگ زنده باشه باز کی و سلیم کوچک ارزش میته. اشتباه میگم آقا سلیم؟ ای گپا را از فکر دور که. نشنیدم صدقه چام. گفتم ای گپا را از فکر دور که. بیادرم به خانه برگشته. یاماچ. چشمایت روشن، خوش آمده. ما برش چی خدمت کنم؟ او رام بکشم سلیما؟ با تو چرا حق میتم؟ و وظیفه تو فقط خبر رساندن به ماست، اما تو به ما سر میرسانی آقا سلیم. به هر صورت زیاد اینجا نباش. وقتی ما آمدم آدمای ما از پشت میاین. دیگه گفتنی نداری؟ ما گپای ما گفتم. اگه قسم ادامه بدی به زودی با سر خودت فوتبال بازی خواهد شد. شما کت ما غرض نمیگیرین، ما هم کت شما. ایره به یاد داشته باش. قانون ما همی است. شهر ازمیر. در این وقت کی است؟ دخترم؟ پدر پدر آرام باش، آرام باش، گریه نکن دخترم. یاماچ، وضعیتش چطور است؟ نموتر است. بیادر زنگ زده بود. او هم دیوانه را آورده. کلگی منتظر ما هستن. قهوه تا آوردم. بسیار تشکر. بیا دختر مقبولم، بیا. چطور هستی؟ بهتر شدی؟ خب تو را کی قدر پریشان ساخته؟ بگو شاید یک کار برات بتونم. شاید حل کردن نتونیم، اما ما عروسی کردیم پدر. خوشبخت شوی دخترم. چی بگویم دیگه؟ برات آزار میکنم، کار نشو لطفا. میشه نام داماد ما را بگویی دخترم؟ پدر برات آزار میکنم. درست است، درست است، معذرت میخوایم. از زندگی خود از خودت تصمیم گرفته میتونی. درست شد؟ مثل پدر فرمای خارجی شدم. خوشت آمد؟ فهمیدم، نمیتونیم که گپ بزنیم. درست است، درست است. بیشی بیا. ببین دخترم، تو از طفولیت مغرور بودی، تا امروز از ما چیزی نخواستی. همیشه به خواست خود پیش رفتی. گفتی با استانبول میرم، مخالفت نکردیم. گفتی رسمی یاد میگیرم، قبول کردیم. منصرف شدی، باز قبول کردیم. پیانو گفتی، کنسرت گفتی، او رام قبول کردیم. هیچ وقت برات چیزی نگفتیم. ای جاهایی که برام نام گرفتی تمامش نابخواره میپذیرم. متوجه هستی؟ ما برات نگفتیم تو استعداد نداری یا یاد نمیگیری. یک لحظه، ما به خاطر این گپا اینجا نامدیم. بله، به خاطر گفتن خبر عروسی تو آمدی. پیام روان میکردی، همو بس بود.
دیگه خانواده بدون مخالفت به گپای اولادای خود گوش میکنن. اما شما چی؟ اولادای خانوادای دیگه 5 سال بی خبر از خانه خود نمیرن. گپ فهمیدی؟ و بعدا یک روز پیدا شده نمیگم ازدواج کردیم. نمیفهمم در کجای تربیه دختر اشتباه کردیم. باز شروع نکن زنکه، دلش زندگیش. گپ نمیزن احمق. این کار لازم بود. چی میکردیم؟ بیادر برش چای میدادیم. بیادر درست است، درست است. جیغ نزن. بگیره بخون. چی است؟ صبر کن درست است. بیادر قسم میخورم چیز نمیفهم. آرام باش. یک گلاس آب برش بیار. حمدی است نامت نه؟ حمدی. درست است آرام باش. ما گپ میزنم تو گوش میفهمیدی؟ درست است. کل ما در زندگی یک نفر دوست داریم. ما بیادرم از زیاد دوست داشتم. تمام کسایی که اینجا هستن دوستش داشت. او را از دست دادیم. میتونی مرا درک کنی ها؟ نمیتونی. چرا که بیادر تو زنده است. برن. قسمت بعدی. موافقت. هر که گپ بزنم. به این اندازه ضعیف شدیم؟ میبینین کوچوالا نمیتواند جنازه خود دفن کنه. به این اندازه ضعیف شده میبینین؟ مرا چند دفعه دیدی علی چو؟ تقریبا 5 بار دیدمت. ده بشک تا سوار سرویس میشیدی، در جهانگیز از یک خانه بیرون شدی، 14 جون 2015 دبای اغلو انکت یک دختر گپ میزدی، 18 روز پیش در اردوگاه وارد یک فابریکه شدی، دواسازی بود. البته امروز هم در شفاخانه.